ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم. همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. 4 سال پیش بنده به خاطر بیماری کلیه به بیمارستان خاترانبیا مراجعه کردم. و صبح ساعت 6 صبح بنده به اتاق عمل منو بردند و وقتی بیهوش شدم دیگه داخل بیمارستان رو ندیدم. و در یک شهر دیگه، در یک جای دیگه سر در آوردم که از یک دیوار وارد شدم. تو یه اتاقی که دیدم بالغ بر 7 نفر 8 نفر دارن یه بنده خدایی رو احیا میکنن، ولی من از بالا نظارگر بودم و ایشون هم یه شلنگ یا لوله با یه چیزی تو دهنش بسته بودن با نخ سفید. این خروج از بدن که اتفاق افتاد، بله. پیش از این چند سال قبل شما خروج از بدن داشتین؟ بله داشتم. بسیار خوب. الان که خارج شدید به یاد آوردید که من قبلا هم خارج شدم از بدن و این همون اتفاق؟ نه خیر، من درکی نداشتم. بله. و از کنج اتاق به سمتی که اون سمت پنجره هم داشت، پنجره به رنگ قهوه‌ای کنج داشت. پایین یا بالا؟ کنج بالا پنجرهش قهوه‌ای بود، یه پرده صورتی فرم بود و یه گل داشت. من این احساس داشتم. ولی از اون بالا نظارگر بر این آقایی که روی تخت ریختن سرش دارن احیاش میکنن. 4-5 نفر دختر و 2 تا دکتر داشتن این آقا را احیا میکردن که من ناخواسته جناب دکتر بالای سر ایشون رو دیدم که به خارج از بدن دارن به اون جسد، به اون نفر اینجا خوابیده دارن نگاه میکنن. کیا؟ که اون دکترها که دارن این آقا را احیا میکنن، اون آقا که اینجا خوابیده بود بالای سرش هم بود، یعنی خودش بالا سرش هم وایستاده بود و منو دید خارج از بدن که روح کی؟ نمیدونستم کی بود. من در تهران بودم بدنم. شما تهران هستید؟ بیمارستان خاتم‌الانبیا بوده فکر کنم. خاتم‌الانبیا تهران از بدن خارج شد. بله. الان دارید در مورد کجا صحبت میکنید؟ من در یک شهری اومدم سر در آوردم که بیمارستانش نزدیک به کوه بود. اون شهر کجاست؟ من خب این یه مسیر رو طی کردم، بعدم فهمیدم این شهر کرمانشاهه. اینا که خب دکترها از این آقا دیگه دست کشیدن و از این لوله ها رو از دهنش در آوردن و یه آقای اومد اینا جمع کنه، این جسد رو جمع کنه با خیلی پرخاشگری. این جسد من اونجا فهمیدم که یک بنده خدای ایشون آورده که داداشش بوده و ایشون اینجا جا میذاره، موقع فوت در میره
و این جسد رو تخت میمونه. این آقایی داشت این جسد رو جمع میکرد و دستاشو داشت میبست، پاهاشو میبست، تنها بود و خیلی با خشونت. ناشی از چی بود این خشونت؟ چون یا احساسم بر این بود که چرا تنهام، چرا من تنهام، چرا من اومدم اینو جمع کنم. این وظیفه شغلیش بود، بهش سخت میگذشت. بله اون خسته از کار و دست تنها دارم کار میکنم و جان بر این نه اینکه از اقوامش باشه. نه خیر، اصلا این آقا نمیشناخت کی بود. بله. و حرف از سردخونه اومد، یعنی یکی از پرستارا اومدن گفتن که آماده باش یکی دیگه میاد اینو ببرین سردخونه. من مسیر سردخونه رو جناب دکتر طی کردم، یعنی ظاهر نشدم. یعنی من از طبقه ششم مسیر اینجا طبقه ششم بود. جان بله طبقه ششم بود. میدونید چه بخشی بود؟ به این نتیجه رسیدم که اونجا بخش عفونیه. شما از بیمارستان تهران رفتید به طبقه ششم اون بیمارستان در اون شهر. بله. اگه اشتباه نکنم چیزی حدود 500 کیلومتر فاصله است. بله. در اونجا شما میبینید که یک فردی که نمیشناسید، اسمش از کجا متوجه شدین؟ جناب دکتر من از اون بالا یک کاغذی رو دستش بود، یک کاغذ فرم. بله اسم بیمار رو مچ می‌بندن. من نتونستم بخونم اونا. یه جوری قرار گرفته بود من اون شوکه رو خوندم. ولی جناب دکتر خب اینو جمع کردن و بعد داخل زیپ بردن. بعد خودش بالای بدنش ایستاده. بله ایستاده بود، بالا سرش بود. کاور پیچیدن و بردن، پس مرحوم شده. بله ایشون رفتن. حرف از سردخونه شد اونجا. گفت اینا انتقال بدیم سردخونه. که یه آقای میان سالی اومد، فکر کنم 45 50 ساله اومد. ولی من زیاد بهش دقت نکردم. و شما برات مهم شد که این سردخونه کجاست؟ چه کردید؟ و من جناب آقای موزون، من این پله ها را همه را خودم رفتم پایین. یعنی حاضر نشدم در محل سردخونه. من اومدم تو حیاط بیمارستان و از پشت بیمارستان، یعنی انگار من بارها رفتم سردخونه. یعنی جابجا نشدید، سیر کردید؟ بله مسیر طی کردم. مسیر سیر شد؟ بله. مثل کسی که بارها رفته. انگار من بارها رفتم سردخونه هستن و نزدیک به سردخونه این یه ذره سربالای فرم بود، مثلا شیب ملایم 5 درجه 10 درجه. برای شما این شیب مطرح بود؟ من دیدم شیب قشنگ دیدم. نه شما هم در شیب حرکت می‌کردید؟ نه من شیب رو نه فقط می‌دیدم، ولی داشتم در این ارتفاع مثلا 5 متری داشتم می‌رفتم یا 3 متر داشتم می‌رفتم. این شیب ولی دیدم که یه شیب اینجا هست، 5 قدم یا 10 قدم یا بیشتر. دیدم یه خانواده اینجا دارن زار گریه میکنن که دارن خودشون میزنن، ولی تو اون خانواده 2 نفر خیلی بی‌تاب بودن که فکر کنم یه جوون 20 ساله 19 ساله. حالا من اونجا دقیقاً چون چهرهشو با زخم دیدم نتونستم تشخیص بدم. چهره بدن؟ نه خودشو دیدم، خودشو درست دم در ورودی سردخونه دیدم و کلا زخمی بود. من احتمال بر این دادم که این یه جوان 18 تا 20 ساله باشه. 2 تا دختر خانم بودن خیلی بی‌تاب می‌کردن، چند تا جوان 17 ساله هم بودن و من ایشون منو دید و من رد شدم ازشون. یعنی برام زیاد سوال پیش نیامد و رفتم جناب دکتر وارد شدم. دست چپم یه سطل آشغال زرد بود که یه مشمع سیام داخلش بود. یه ذره جلوتر 2 وجب جلوتر از اون سطح آشغال یه وجب یه روشویی بود. روشویی زیرش شیر بود، اون شیره یه شیلنگ نارنجی اونجا 2-3 متر اونجا پیچ خورده بود. چجوری شیلنگ رو قشنگ جمع کنی یعنی گردش کنی، به اون شکل گرد شده بود، ولی شاید 1 متر یا کمتر از اون گردی باز شده بود، یعنی رها بود، با چیزی نبسته بودن. این روایت، این گزارش مربوط میشه به 10 ماه پیش از الان که داریم صحبت. بله جناب دکتر. خب امیدوارم هنوز اون شلنگی به اون شکل باشه. خب بله. بعد اون شلنگه یک اتاق 2 متر با اتاق که فقط در بود، کلا آلومینیوم بود درش و شیشه‌هاش مات بود. حالا یا شیشه مات بود یا کلا آلومینیوم بود. این احساسو داشتم که به این صورت اومده بود و به این شکل اونجا را پوشونده بود. بغل اون یه یخچال 2 طبقه بود سرد مال جسد. 2 طبقه یعنی چی؟ یعنی یه کابین بالا بود یه کابین پایین، این 2 تا در داشت. خب رنگش چیه؟ رنگش استیل بود جناب دکتر. استیله؟ و کاغذهای فراوانی روش خورده بود. بعداً ردیف دومش دوباره همون یخچال استیل، ردیف سوم همون استیل، ولی همه خالی بودن. اونجا قرار بر این شد که این آقا را بیارن تو طبقه تو اتاقه که 4 ایشونا بذارن. اجازه این قرار رو کی با
کی کجا گذاشت؟ کجا این قرار گذاشتن؟ اون آقایی که قرار ایشونو بیاره آها. توی میدونست که- بیمارستان دارن قرار میذارن که بیارن تو این سردخونه. بله، اون آقا- حالا شما تو سردخونه دارید نگاه میکنید ولی اون قرار مطلعید. بله اونجا داره، من گوشم اونجاست که بیارن. وارد درش بسته بود جناب دکتر. این کشوی درش بسته بود. دو طبقه بودن. نوشته بود 1 2 3 4. ایشون قراره بیاد داخل اون کابین 4. اون کشو 4. خود شما سردخونه اید، بله بدن شما تو تهرانه، بله خود شما الان تو سردخونه کرمانشاهید، بله. گوشتون توی بیمارستان کرمانشاه تو داره اون گوش اون میکنه اتاقه که داره حرفاشو میشنوه. که میگن 4 از اونجا گوش میکنین، تصویر اینجاست. بله من وارد جناب دکتر وارد شدم، یعنی وارد شدم که داخل اون قفسه و اون کشو قرار گرفتم که رفتید توی کشو بله داخل که کشو. ببینید چه خبره. بله یعنی خب در بسته بود. من وارد کشو شدم و دیدم استیل کشویی که میکشن بیرون استیله و 2 تا خط به این اندازه، یعنی فرو رفتگی، اینجوری میتونم بگم فرو رفتی به کلفتی از انگشت کوچیکم کمتر، یعنی قطرش ها 2 تا درست به این شکل بودن، به این شکل کشو به این شکل بود، اون فرو رفتگی به این شکل بود. کمتر از قطر یک انگشت کوچیک دست. بله. فرو رفتگی داشت. چند تا هم داشتن جناب، این 3 4 تا هم داشتش. بله، ولی اینا این 2 تا درشتر بیشتر بود. به چشم می اومد. آها. و شاید 50 سانت یا 60 سانت بعد اون کشو و لب از اون خطه که کمتر یه چیزی به این اندازه از اونجا برجستگی داشت. حالا من نمیدونم چی بود. کجا میشه؟ ته کشوه؟ نزدیک به تهش بود. نزدیک به ته یک برجستگی اون کفه. بله نمیدونم چی بود اصلا. برای من به چه کارآید نمیدونید؟ نمیدونم، یا انتهای کشو بود جناب دکتر یا نرسیده به اون انتهاش یه برجستگی داشت. من داخل اون بودم که دوباره اومدم بیرون از اون کابین، اومدم بیرون. 2 تا ستون، یکی روبروی یخچال یکی فکر کنم وسط یخچال 2 بود، یعنی روبروی وسطاش یا بالا پایین تر که یخچال 1 اون ستونی که اونجا بود کاشی بود. کاشی چه رنگی؟ کاشی سفید. بله. که شکسته بودن، افتاده بودن. این 2 تا کاشی افتادم داریم اونجا. بله و سیمان معلوم بود. این جناب دکتر به نزدیک کشو 1 درست روبروی شکل شب یه بالا پایین تر و 2 تا ستون داخل اون سردخانه بود و ستون دومی از پایین فکر کنم ردیف دوم دوباره یک کاشی افتاده بود و 2 تا دوباره یخچال دوباره این روبروی من بودن که من اینجوری وایساده بودم. یکی این ور بود، یکی این ور. بالا این ور بالا یک پریز یه جعبه برق بود. یه برق بود. کدوم سمت اتاق میشه جعبه برق؟ درست من از ورودی میشه سمت راست من، ته دیوار. ورودی در که وارد میشه ته دیوار. بالا. بله یه جعبه انقدی اون بالا بود. و جناب دکتر پشت این 3 یخچال ها یه سیم آویزون بود، یه سیم مشکی آویزون بود اونجا آویزون بود و من این اومدم به جلوتر. یه پریزم اونجا، یک پریز برق بود و یا 2 کلید برق بود. یه ذره آویزون بود از اون دیواره فاصله داشت، یعنی فکر کنم خراب بود یا فاصله، فکر کنم خراب بود که قابل استفاده نبود. یه کوچولو فاصله داشت از اون دیواره و آویزون بود و من دقیقاً اینا اونجا دیدم تو سردخانه. به همه اینا اطمینان دارین؟ بله ایمان دارم. ایمان دارید؟ بله من ایمان دارم چون اونجا حضور داشتم. دوست دارید که یه بارم با چشم عضروفی گوشتی درون کاسه استخوانی سر و با کمک همین نورهای فوتونی دنیایی حضوری ببینید اونجا رو؟ بله دوست دارید ببینید؟ واقعا دوست دارم. آقای دکتر سلام عرض میکنم. کرمانشاه دروازه دیدم. بله دیدم. داریم میرسیم. زنده باشید. شما کجایی؟ سمت راست جاده یا سمت چپی؟ خب رسیدیم.
در کرمانشاه دروازه ورود به کربلا. همینه. واسه بریم جلوتر ببینیم که جالب بگم اینا یه وایسته اینا باشن. ممکنه اینا باشه. شاید خودشونن. بله. ایران زیبا رو هم در نظر داشته باشه آقای سیدی. سلام عرض می‌کنم. الان شروع احوال شما؟ بله بله، شما خوب هستین؟ خوشین؟ سلامتی؟ زنده باشید. سلام عرض می‌کنم. احوال شما؟ خسته نباشید. سلام. معرفی می‌کنین آقا؟ سلام علیکم. سلام. احوال شما؟ خوب هستین؟ سلامتی؟ زنده باشید. ببخشید معرفی می‌فرمایید؟ معرفی کنید. آقای دکتر نادر سپاهی، رئیس مجتمع بیمارستان امام رضا، آقای وحیدی پور، معاون خدمات پشتیبانی، آقای بشیرزاده، رئیس دفتر بیمارستان، آقای احمدی، کارشناس خدمات پشتیبانی، آقای داربیدی، رئیس امور اداری. خب آقای رئیس خوب هستین؟ سلامتی؟ ببخشید مزاحم شدیم، عذرخواهی میکنم. خیلی ممنون که تا ورودی شهر تشریف آوردید. ما الان ورودی شهر کرمانشاه هستیم. نوشته شده کرمانشاه دروازه کربلا. اینجا تا بیمارستان چقدر راه داره حدوداً؟ 15 کیلومتریه بیمارستان. ما 15 کیلومتری بیمارستان پیاده شدیم. آقای دکتر نادر سپاهی رئیس محترم بیمارستان لطف کردن همراه با همکارانشون به استقبال اومدن. ما برای این که اینجا جاده تهرانه، جاده تهران، از ورودی تهران اومدیم ابتدای کرمانشاه پیاده شدیم برای اینکه مطمئن بشیم که تجربه‌گر چیزهایی که دیده قبل از این هست که برسیم به بیمارستان، قبل از بیمارستان چشماشو بستیم برای اینکه مطمئن بشیم ندیده مسیر رو، ندیده بیمارستان رو. من از کارکنان بیمارستان خواستم که لوازم باند و گاز و این چیزا بیارن چشمای تجربه‌گر همینجا ببندیم. این دوربین قطع نمیشه، خاموش نمیشه، یه سره از همینجا تا خود بیمارستان روشن میمونه. ما فقط موقعی که میخوام پخش کنیم برای بینندگان دور تندش میکنیم. از اینجا تا بیمارستان 20 دقیقه 10 دقیقه راه، نه؟ خیلی یه ربع راه تقریبا. خیلی خوب، بفرمایید بشینید همه با هم. شما راهنمایی بفرمایید، ما سمت بیمارستان دنبال شما میایم. بیا اینجا این بره، بفرمایید. بریم ببینیم چی میشه. خب اینو یه سره نشون بدید که اینجا نشسته، چشاشم باز نمیشه. میخوام بدید من بگیرم ها؟ نه دارم، دو داری؟ خیلی دو دارم. سردر گرفتین ها؟ حالا سرگیجه گرفتین؟ سرگیجه آتش شدید. الان پیاده شیم دیگه. پیاده شیم، همینجا پیاده شیم، حالش بدتر نشه. پیاده شیم، حالش بدتر نشه. الان به طرف سردخونه میخوایم بریم. بچرخید رو به رئیس محترم بیمارستان. الان رئیس محترم بیمارستان آقای دکتر نادر سپاهی روبروی شما ایستادن. خب شما از
اولین چیزی که میخوایم بگین راجع به سردخونه شیبه دیگه. اول شیبه زمین شیب درست نکرده بودن ها. یعنی زمینش کوچولو یه شیب 5 درجه‌ای داشت، یعنی با دستساز نبود ها، یعنی زمینش اونجوری بود. بله زمینش بود. الان ما این مسیر رو میریم، الان این مسیر رو بریم تا بعد یه چیزی گفتید راجع به ضایعات بیمارستانی. من تو اون حیاط قرار بگیرم میگم بهتون. باشه بریم. الان داریم میریم به سمت یه جایی که یکم شیب ملایمی داره. آقای دکتر سلام علیکم، احوال شما؟ خسته نباشید. آقای دکتر شما الان از تمام روند فرآیندی که داره پیش میره و اینکه ایشون هیچ گونه شناخت و دیدار قبلی از این محیط نداشتن مطمئن هستین؟ بله من اصلا ایشون رو نمیشناختم اصلا، قبلا با ایشون آشنایی نداشتم اصلا. از درب ورودی شهر تا اینجا همکاران شما چشم ایشون رو بستن و ماشین ما همراه هم اومدیم. بله ما پشت سر شما راه افتادیم. پس ما با هم وارد بیمارستان شدیم. بله با هم وارد بیمارستان شدیم. بله جلو میتونین راحت‌تر بیان چون جلوتون هیچی نیست، آسفالت صافه، نترس، هیچ چیزی نیست. خب منم الان نمیدونم داریم کجا میریم، بنابراین یه مقداری این وسط سکوت میشه. شاید ما این سکوتا رو دورش رو تند کنیم که بتونیم برنامه رو تو مدت زمان برنامه بگنجیم. ممکنه این فاصله پیاده رویامون رو یه مقداری جایش رو تند کنیم دورش رو. خب آقای ولادی این جایی که الان داریم راه میریم همون شیبه، یعنی شیب ملایمی هستش که داره به اون جایی که باید برسیم نزدیکمون میکنه. خب شما الان شیب رو تقریبا پشت سر گذاشتین. خب آقا دکتر این شیبه که اومدیم و اینجاها این سمتی باید بریم، یعنی اومدیم اینجوری رفتیم سمت سردخونه. اینجاها باید اینجاها همین اطراف یه شیب کوچولو داره، زمین شیب داره که میای بدن اینجوری برمیگرده سمت سردخونه. دقیقا همینجاست. حتی که میخوای برگردی اونجا میگه کوچولوش زمینش، یعنی اونجوری حالا شیب پشت سر گذاشت. آره خب اینجوری. الان بحث ضایعات چیه؟ الان ما تو حیاتیم. بله حیات بیمارستانیم. بله حیات بیمارستانی. خب الان اگه از اون سقف بهش اومده بودن باشن بیرون، از اون بدنه ساختمون بودن باشن بیرون، یعنی این دست یه ذره وسیله ها بود، این دستم بود یا وسیله گذاشته بودن تو. این که میگه ضایعات یعنی چی؟ یعنی چه جور چیزایی؟ سطح آشغال دیدم، صندلی دیدم، ویلچرم دیدم، یه چیزایی دیدم اینجا. مال مخصوص بیمارستان بود. خب چون این چیزای این دور و بر است کجاست؟ نشون بدین. اینجاها باید باشه. اگه من واقعا از اون بدنه ساختمان اومدم باشم پایین کف، داریم میریم به طرفشون. خب اگه از داخل بیمارستان بیام پایین یا الان داریم میریم به طرف همین چیزایی که گفتیم. بگین چی بود؟ خب من اگه از بدنه اومده باشم پایین، خب اومدم پایین که دارم من بذار اینجوری فرض کنم. خب از بدنه اومدم پایین، حالا اومدم دارم اینجوری میرم. خب میشه دست این ور بود دیگه. آره دقیقاً اینجوری بود. یعنی از این سمت یه ذره وسیله ها بود. حتی من فکر کنم زمین چند تا لوله هم بود. این ذهنم یارو نمیکنه ولی احساس کردم چند تا لوله اینجا هم هست. اینجا اگه اونجا من دقیقاً قرار گرفته اینه باشم. که میفهمید مالی 1 سال پیش این منطقه است. من 1399 از بدن خارج شدم ولی 1403 رو دیدم. فروردین یا اردیبهشت ماه در مورد فروردین 1403 دارن صحبت میکنن و وسیله بیمارستان بود. چون من انقدر توجهی نداشتم از ذهنم به اون سردخونه بود که اینا میخوام بیارن در کدوم کشو قرار بگیره. من بیشتر منعطف به اون بودم و چون در بالا قرار داشتم 1.5 متر اندازه سر خودم بودم. در این اندازه رو پایین. الان ضایعاتو بگید چیا بود؟ میخوام ضایعات دکتر چون دقت نکردم ولی آگاهی اطرافو داشتم. ببین جناب دکتر میز بود، زیموزه قدیمی بود، این فلزیا بود فکر کنم، سطح آشغال بود، ویلچر بود، یه سری خط بتون بود مال بیمارستان بود. سطح آشغال مطمئنم بودش. این چیزا من دیدم، یعنی آگاهی محیط داشتم. کجا سطل آشغالا اینور نشون بدید. این سطل آشغالا
درسته و پسماندا و اینم که لوازم اسقاطی بیمارستانه. بریم اینم ببینیم. بیاین دستتون رو بدین بیاین. آها بله متوجه شدم. درسته. نه اصلا اینجا همه چی همش اینجاست. درسته. بله بله دوباره بگید اینا که گفتین بگین. یک سطح آشغال بود، سطل آشغال نشون بدید اونور، نشون بدید. حتی من ویلچر هم دیدم که خراب بود، لاستیکش در رفته بود، اون لاستیک فلزیش، اون پلاستیکی در اومد، فلز بود، رو فلز بود. ندیدم، آگاهی اطراف داشتم. خب دیگه چی؟ خب میگم این میز قدیمی‌ها بود، سطل و زباله بود، چیزای خیلی ریزم بود، ولی من چون آگاهی منعطف بودم، من ذهنم کاملا درست. کاملا از سال 1403 تا حالا اینا البته تغییراتی داشته ولی چیزی که درست میفهم. پس این کاملا تایید شد. کاملا تایید میشه. خب بریم سمت سردخونه. خب حالا سردخانه اینجا مواظب باشید بیا اینجا بیا. از اینجا بیاین. یه مورچه از پاتون رو نذارین روش. بیا. خب الان روبروی سردخونه ایم. بله جناب دکتر اینجا بله پایین‌تر اینجا اگه چند قدم مونده به سردخونه موندیم الان در به ورودیش؟ مثلا 7 8 قدم 5 6 قدم 10 قدم عقب‌تر جناب دکتر. اینجاها بله اینجاها یه خانواده داشتن شیون رو زاری میکردن. دقیقا همین اینجاها نمیدونم دقیقا کجاست داشتن، ولی روسریشون کردی بود. اوه جالبه. اونجا رو نشون بدین. اینجا به نگاش نشون بدید چی نوشته. بریم. محل سوگواری. چقدر جالب. همین سمتی که نشون میدن میگن یه خانواده‌ای داشتن شیون زاری میکردن. نشون بدید چی؟ آقا سید نگاه چی نوشته شده. اینجا رو ببینید. اینجایی رو که نشون دادن نوشته شده محل سوگواری. من خودم نمیدونستم بیمارستانه یه همچین جایی دارن. یا شاید این بیمارستان داره یا همه، من نمیدونم. همه ندارم، ما داریم. شما دارید. جالبه با چشم بسته اشاره میکنن میگن اینجا یه خانواده‌ای داشتن شیوه‌نزاری میکردن، اینجا محل سوگواریه. خیلی جالبه. پس شد 1 شیب، 2 ضایعات، 3 درون ضایعات چیا هست، و محل سوگواری. 4 سوگواری، محل سوگواری. خب بریم. درب چند دکتر؟ یا کرم یواش بود، یعنی از قبل چون مونده رنگش رفته یواش شده، یعنی دیگه اون کرم اصلی نیست. پایین در اگر من اینجا در باشم، پایین در شبکه‌اش اوریبن. آیا ریز دستشون رو نگاه کنید. بگید این شکلی هم اوریبن. پایین در یعنی که شبکه‌اش اوریبن اینجوری اوریبن. بله کاملا مرتبط. خب رنگ در 5 تا شبکه خیلی وقت رنگش کدر شده، این یواش شده، متمایل شده به سفیدی شه، یعنی کرم اصل نیست. 5 تا درسته. اون شبکه‌های اوریب هم درسته. 6 تا شبکه‌های اوریب نشون دادین. اینا رو میگن. که یه بار با دستتون نشون بدی چی بشو. اینجوری بود جمعه اوریباش اینجوری بود. بله میلیگر نبودا. بله قوطی فرم بود، یعنی باریکن قوطیاش اینجوری. بله اینجوری بودن. اندازه‌شون چقدره این شبکه ها؟ شاید 50 شاید 40 50 در این حد، شاید کم، ولی از بالای 30 بودن. نه عرضشو داره میگه، سانتشو داره میگه. میگه تعدادشون رو 40 50. تعدادشو نمیدونم ولی نه میگن این عرض 40 50 است. آره. حالا خب این شد 7 تا. خب حالا داخل سردخونه آقای رئیس چه جوری میپسندید؟ ایشون بیرون بمونه توضیح بده؟ آره بیرون بمونه توضیح. خب شما تشریف اینجا اینجوری نگهشون دارین پشت به سردخونه نگهشون دارید. خب بفرمایید که داخل این سردخونه چه خبره؟ دونه دونه با فیلمبردار میریم، یک دونه میگید، میریم چک میکنیم همراه با آقای رئیس، میریم میبینیم برمیگردیم، بعد دومی رو بگید. چشم. بفرمایید. چند تا اینجا من ببخشید من میشه دست ما رو برم.
اینجا که وارد شدم، اینجا وارد شدم، خب اومدم این دسته اول باکس با زیر باکس یه سطل آشغال زرد با مشمع مشکی. صبر کنید من اون فیلم بردار رو دکتر بریم داخل. یا علی، درست یا علی. درست این سطل زباله از سال‌هاست اینجاست. اینم مشکی. خب ببینید ایشون بدون اینکه وارد بشن اینجا وایسادن، دستشون رو اینجوری چشم بسته، دست اینجوری میکنن جاشو میگن. یه بار دیگه بگین. بالا باکس، پایین سطل زباله زرد، داخلش مشمع مشکی، بعد اون روشویی، یه روشویی سفید. بعد از چی روشویی؟ بعد از سطل زباله زرد و اون باکس بالای سطل یه روشویی سفید اونجاست. بعد روشویی شلنگ زرد هم باید باشه، نارنجی، زرد نه، شلنگی چرنگی؟ نارنجی. حتی پیشم خورده بود اینجوری. کاملا درست نارنجی شلنگ. روشویی هم. روشویی سفید هم هست. بعد خب میکروفون تا جا بشه. یخچالای سردخونه، یخچالای سردخونه رو بفرمایید. خب جناب دکتر، یک اول این بغل 1 2 3 4 که روی 2 چسب خورده بود. نه اجازه پشت کنید به سردخونه. من جناب دکتر. میپرسم شما پاسخ بدید. توی سردخونه گفتید یخچال هست. بله. این یخچال چه جوریه؟ استیل جناب دکتر، حتی اون بالاش هم نوشته تهویه سرد و گرم. آها. روی یخچال بالای یخچالا میگن نوشته شده تهویه سرد و درست گرم. بالای دریچه بالایی نوشته تهویه سرد و گرم. یه چیز انگلیسی اونجا نوشته بود، من نتونستم بخونم. درسته. خب بعد یخچالا به چه شکله؟ یخچالا گفتید. بله. جنسش گفتید استی. بله، یخچالا به این سمتن، دراشون به این سمته. خب سه تا چند تایی هست؟ 3 تا اینجوری مستقیم گذاشتن. 1 و 2 و 3 خب. 3 تا 2 تا 6 تا 3 تا از روبرو به سمت بیرون دراشون باز میشه. خب و یکی اینجا باید باشه جناب دکتر، اینجاها که بدنش ماته و با اون بدنها فرق میکنه. خب تشریف بیارید آقای دکتر. میگن که یکم دقیق‌تر میگن که یخچالا استیله ولی یه دونه هست که بدنش ماته با بقیه فرق میکنه. شما ببینید چون این چیزیه، میگن همه استیلن، یه دونه هست که استیله ولی بدنش مات بود. استیله ولی بدنش ماته. بقیه براقن، یه دونش ماته. انگار یه چیزی روش چسبونده بود یا اصلا میگن انگار یه چیزی روش چسبوندن. اینو میگن. اینو نگاه کنید چسبشو میگن. یه اینجا. اینا. خب تعداد یخچالا رو بفرمایید. خب 3 تا اینوری، 3 تا اینوری، یکی اینوری میشه 7 تا یخچال، 14 تا دریچه. 14 تا دریچه. 14 یعنی چی 7 یخچال 14؟ یعنی 3 تا اینجوری جناب دکتر. چرا میگید 7 تا 14 تا؟ خب چون 2 تا آخه. آها. 7 تا 2 تا. بله 7 تا دریچه داشتن. نه هر 2 تا دریچه داشتن، من دیدم. من رفتم داخل دریچه 4. خب سر کنید. دقیقاً پس شما میفرمایید که هر یخچالی 2 تا در داشت. 2 طبقه است. بله 2 طبقه. منظورتون 2 بله 2 طبقه بودن. خیلی خوب. میشه 7 تا یخچال 2 طبقه. میشه 14 تا دیگه. بله. خیلی خوب، همون که شما گفتید. درسته؟ چرا سکوت کردید؟ خب میخوام بشمارید. نه من که شمردم، میگم خب شما میفهمید 7 تا 2 طبقه. بله. خب درست. بعد من جناب دکتر اون پشت یخچال 1 یه سیب مشکی آویزونه. پشت یخچال 1 سیم مشکی آویزونه، درسته. پشت یخچال اون سیمی که از دیوار آویزونه. بله. آقا دکتر جان دکتر محیط آگاهی بر این بود که بالا اون سقف یه سوراخ مربعی فرمه. کجا؟ اون بالا. بالای کجا؟ پشت کجا؟ یخچال 1 این محیط آگاهی میگفت. یک دریچه، یک کوچولو. یک دریچه مال. اجازه بدید من برم خودم ببینم بیا. دریچه خود یخچال داره. حالا یخچال چند؟ اینه بله. یخچال چند؟ 1. اینم دریچه. درست شد؟ یخچال شماره‌اش نشون بده. شماره یخچال نشون بده. شماره یخچال
شماره یخچال 1 درسته؟ واید بگیر سید جان، اجازه بدید برو عقب آقا سید، برو عقب. یخچال 1 رو نشون بده. این یخچال 1 میگه پشت یخچال 1 دریچه مربع. بیا از همینجا، از این زاویه آقا سید، بیا اینجا که من واسطادم، بیا نگاه کن. الان تو یه قاب شماره 1 رو میبینی، تو همین قاب باید اون دریچه رو ببینی. دیدیش؟ نه ستون میتونم پن کنم باهاش. خب تو یه زاویه‌ای دیده میشه. نه این چشم من داره میبینه، 1 اونم اون، با تو همینجا وایسی ببینی دیگه. درست شد؟ این شماره 1 درسته؟ حالا بیا دستمو جدا نمی‌کنم ازش. بیا بیا این پشت یخچال 1 دریچه مربع. درست شد؟ تمام. بریم یک سیم سیاه میگه از پشت یخچال 1 آویزونه. اینها خب دکتر اینم تایید شد. اما فهمیدم انگار کاملا مورد تایید. تمام صحبتشون مورد تایید. همه مورد تاییده. حالا ایشون میگن که اون فرد با اون اسم و نشانی رو قرار بوده از توی بیمارستان بیارن درون یخچال شماره 4 بذارن. ایشون میگه خودتون توضیح بدید دیگه. من فهمیدم جناب دکتر، من اومدم اما بالا اونجا فهمیدم، اصلا میدونستم که قرار آقای اسم من دقیق الان حضور ذهن ندارم که باید بیاد شماره 4 کشوی شماره 4، بعد من اونجا رفتم از بدنه یخچال رفتم داخل یخچال که کشوشن به این سمته اینجوریه، 2 تا برجست فرو رفتگی از انگشت کوچیکم کمتر نازکتر به این شکل به عرضش فرو رفته. آقای دکتر الان بیان یا از اینجا توضیح بدن؟ خب بیاین داخل. جناب دکتر اینجا خط قرمز باشه اینجاها. آقای دکتر توضیح رو ببینید. اینجا باید خط قرمز باشه. دقیقاً درست. خب درست کاملا. بفرمایید بیاین. خب اینجا باید ستون باشه. صبر کنید. اینجا وایسید، رو به من بیستید. تمام دوربین ها ایشون رو نشون بدن. آقای دکتر بیاید کنار ایشون بیستید. ایشون میگن همه شاهدید. بیاید داخل، همه بیاید داخل. اونو ببندید لطفا، ایشون میگن من، آقا یه لحظه سکوت بفرمایید و دقت، مرحمتا. چند نفریم اینجا؟ رئیس محترم بیمارستان و همکارانشون 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 بنده 16 ایشون 17. ما 2 تا کنار 15 نفر اینجا ایستادیم. شما هم تشریف آوردید شدیم 16 نفر، 3 دوربین، 32 تا چشم، 3 دوربین، 16 تا مغز، 32 تا چشم که من همه شما رو اولین بار در عمرم دارم میبینم. خودم هم اولین بار دارم میام اصلا این بیمارستان رو متوجه شدم. خب ما 2 تا هیچی، شما 16 تا شاهدید و این 3 دوربین. ایشون میگن من از طبقه چندم بیمارستان؟ 6. از طبقه 6 بیمارستان پرواز کنان آمدم اینجا و وارد این محیط سردخانه شده. هر چی که گفتن درست بود. حالا پرواز نکردم، مسیر رو طی کردم. اومدم اینجا. حالا ایشون میگن که من درون یخچال شماره 4 اتاق کشو 4 رو دیدم. درست؟ آقای رئیس کسی اجازه داره درون یخچال‌های شما رو ببینه اصلا؟ مسئول اینجا جناب علی هستید آقای وحیدی پور؟ آقای وحیدی پور شما مسئول سردخانه ها هستید درسته؟ بله. آقای وحیدی پور رو بگیرید. کسی اجازه داره درون یخچال‌های شما رو ببینه؟ نه ما مثلا به غیر از پرسنل کسی تردد نداره اینجا. بسیار خوب. الان هم که اومدیم یه قفل روش زده بود. بله قفل مادام قفله تا زمانی که متوفا باشه. مادام قفل تا زمانی که متوفایی بیاد. خب حالا ایشون میگن من به عنوان یک انسانی که بیرون از بدنم بودم در محیط این سردخانه شناور بودم و رفتم توی یخچال شماره 4 رو دیدم. نشونه هایی میخواد از داخل
یخچال شماره 4 به ما بده. همه متوجه این داره چی میخواد بگه دیگه. خیلی خوب، لطفاً مسیر تصویربردارا رو باز کنید. این باز نشه، باز نشه. شماره 4 اینه، این 4 اینه. خب مسیر رو کامل باز کنید. فیلمبردار هر ستا مسلط. آقا بیا جلو، آقای فیلمبردار جلو اینجا، شما هم همینطور. خب یک نفر مسلط، آقای رئیس هم تشریف تو قاب، تشریف توی قاب اینجا بایستید. خیلی خوب، تجربه گر آقای ولادی، شما من حتی میتونم یک- دست نشون بدم کجاست دقیقاً. اجازه من بدید. یه بالا قرار بگیرم. اجازه بدید، اجازه بدید. شما بفرمایید داخل یخچال شماره 4 سردخانه بیمارستان امام رضا علیه السلام کرمانشاه چه خبر بوده؟ بفرمایید چی دیدین؟ الان من اگه اینجا یه ستون باشه، ببینید من الان بذار به شما بگم ستون اینجاست. آها، راجع به ستون گفتی. اول خب ستون رو بگم. گفتی من ستون رد شدم. ستون چند تاست؟ 2 تا ستون داره جناب دکتر. 2 تا ستون یکی داره. اگه اینجا باشه، یکی اونجا باشه. ببین الان یه ستون رو بهتون میگم. این یکی دور اینجاست. اون یکی کجاست؟ اون یکی ذره جلوتره، چند قدم جلوتره. خیلی خوب. که خود کاشی ستون ها نشانه داره. بله، کاشی سمت از پایین در طرف دوم شکسته. کاشی شکسته. ردیف دوم از پایین. ردیف دوم از پایین شکسته. آی ملت، این کاشی یکمه، این کاشی دومه. از اینجا کاشی شکسته. اون ستون چطور؟ نشونه برای اونم داریم؟ جناب دکتر، این ستون هم اگر قرار بگیرم لبه 3 و 4 اینجوری شکسته، کلا نشکسته، اینجوری اینجوری. اینم کاشی شکسته داره. هر 2 تا ستون کاشیشون شکسته. بله دکتر. خیلی خوب، بله هر دو ستون کاشیشون شکسته است. درسته. کاملا درست. خیلی و اما برگردیم به همون قضیه یخچال. من اینجا رد شدم جناب دکتر، خب اومدم الان از ستون رد شدیم. رسیدم سر کشوی سر اینجا وارد شدم. بذارید میدونستم دارم من به شما بگم کشو اینا، این یخچال شماره 3 اینها. این 3 جناب دکتر. خب بله بله. 4 باید پایین باشه. خب اینجا 4 باشه. خب. کشو رو تا آخر بکشیم بیرون. خب نه نکشید بیرون. چی دیدین؟ جناب دکتر این کشان بیرون باشه، شما حس کن. میاریمش بیرون بعد. آره بگی چی دیدی؟ یه به اندازه بیستی صاف بیستی به اندازه. صاف کن. دوربینا قشنگ بگیرن. آی کجایی؟ آی بیایم قاب خوب ببند از ایشون. خب بفرمایید. الان فکر کن کشو بازه، من بالاش کشو هم از اون سمت، نگاه من از اون سمت بود، یعنی من از اون داخل اینجوری مشاهده کردم و از انگشتم نازکتر. خب 2 تا شیار به اینجوری افتاده بود، اینجوری افتاده بود. چی افتاده؟ داخل کشو یه فرو رفتگی از انگشتم نازکتر. خب و اگه این کشو باشه یه ذره بالاتر از اون شیارها. اول صبر کن شیارا رو بگیم. شما دوباره تکرار کنید. 2 تا شیاره از انگشت کوچولو هم کوچیکم نازکتر انگشتم. بله. خب به عرض فرو رفته بود. پس کف کشوی یخچال داخل کفش. کف کشوی یخچال شماره 4 سردخانه بیمارستان امام رضا علیه السلام کرمانشاه، سینی یا کشو، کف کشو، بله 2 تا شیار فرو رفته که قطرشون هم از یک انگشت کوچیک دست نازک‌تره. بله. و از اندازه‌شون رو میتونید تقریبا بگید چقدریه؟ شاید 15 سانتی. اینا نگاه کنید، دستو نگاه کنید. میگن 2 تا شیار انقدی کف سینیه و یه برجستگی به برجستگی بگید اینجا از اینجا زده بود بیرون، یعنی انگار از زیر سینه ضربه خورده بود، یه کوچولو اومده بود بیرون اومده بود، یعنی فکر کنید چیزی بخوره، ضربه بخوره، چیزی بزنه بیرون. اون اومده بود فرو رفت، اون فرو رفتی به سمت داخل بود، اون به سمت بیرون بود، این به سمت داخل کشو بود. شیارها به سمت پایین بود، این یه ذره برجستگی سمت بالا کوچولو بود. اومده بود بالا. این برجستگی با اون شیارها چقدر فاصله داشت؟ شاید به 10 سانتی 15 سانتی فاصلهش بود، شاید هم کمتر.
ولی خب من اونجا دیگه دقیق ندونستم. خب اجازه بدید آقای رئیس تشریف بیارین اینجا بیسید مرحمتاً بزرگواری می‌فرمایید. ممنون از شما. آقای دکتر اگر الان ما یخچال رو باز کنیم بله و ببینیم ایشون میگن کف اون کش و این خبراست باشه، بله به عنوان یک پزشک با سابقه و کهنکار به عنوان رئیس یک بیمارستان بزرگ، فکر می‌کنم بزرگترین بیمارستان غرب ایران بله. چند تخت خوابیه؟ نزدیک 1000 تخت. بزرگترین رئیس محترم بزرگترین بیمارستان غرب ایران 1000 تخت خوابی. بفرمایید که شما چه نتیجه‌ای علمی آکادمیک خواهید گرفت؟ والا با توجه به تخصص خود بنده که متخصص بیهوشی هستم کاملا اعتقاد دارم به این صحبتی که ایشون میفرمایند. واقعا جای شگفتی داره، واقعا جای شگفتی داره این صحبتی که ایشون میفرمایند. میشه گفت کار مغزه که بدنشون تو تهران باشه این مسئله رو اینجا ببینه؟ بعید میدونم کار مغز باشه، این یه چیز دیگه ماورای اون چیزی که ما تصور پس ما الان باز میکنیم که شما این چیزایی که ایشون گفتن در حضور همه و دوربین ها شما آیا تایید میکنید؟ 2 شیار و یک برجستگی کف کشور شما باز کنیم ببینیم چی شده. مسئول محترم بی سرخانه باز چون باز کنن نشون بدن با دست بلند. نه چشم بسته باشه. نه ایشون باید بگن، ایشون بگن مدیر سرخانه بگن. شیاری که بیرون زدگی داره این 2 شیار و اینم خط، این شیارهای فرو رفتگی، اینم برجستگی. خودش بزن با لمس نشون بده. میتونیم یه لمس بکنیم. الان کشو رو باز کرده، میتونید من اون سمت کشو قرار بدین. اون سمت کشو سمت پاتون میخورن. بیا این سمت پاتون به این طرف. خب بشینید من کشو رو بهتون نشون میدم. بشینید این لبه اینوری کشو، اینم لبه اینوری کشو. کشو آخر بازه؟ تا آخر بازه. بله الان آخر اینجا باید باشه جناب دکتر. آها و اینجا باشه. بله این فرو رفتگی اینجوریه و اون برجستگی اینجا باشه. یا علی واقعا جای شگفتی. دوربینا رئیس محترم بیمارستان بفرمایید. کاملا مورد تایید. صحبتی که ایشون کردن با چشمان بسته و این با این جزئیات، حتی که ما انسانای زنده و حی و حاضر به این جزئیات انقدر ما دقت نمی‌کنیم. واقعا ایشون من نمی‌دونم چجوری با این در اون با زمانی چجوری انقدر جزئیات رو بلدن. اینجا یه تخت بلا استفاده بود ما بین 5 2 4 6 7 8 9 بین 9 و 10 یه تخت بلا استفاده اینجا بود، چرخدار بود. دستشو نگاه کن، تکون نخور، فریز تکون نخور. آقا بیا دوربین رو بگیر، زاویه دست رو نگاه کنید. میگن این طرف یک تخت بلا استفاده بود، اونو میگه. و جناب دکتر صبر کنید، راجع به یک تی حرف زده بودید با من. اونجا جناب دکتر اونجا یه جعبه پریز هست، برق جعبه تقسیم. آقا رئیس بیمارستان نشون بدید، چهره رئیس بیمارستان. الله واقعا جای شگفتی هست. اینجا مرتبی بود، خراب بود، روشن نمیشد. این دوتا روشن میشدن. من رفتم داخل این. صبر کن، مرتبی این دوتا روشن میشدن اشاره کنید. اگه من ما بین یخچال 6 و 7 تا 8 قرار بگیرم، اینجا باید یه بین 6 و 7 قرار بگیرید. صبر کنید بیا. خب الان شما بین 6 و 7 قرار گرفتید. خب این ستون اگه باشه، خب اینجا باید یه محتوی باشه، 2 قلو. یه 2 قلو هم اونورتره. اینجا باید باشه. یه 2 قلو اینجا، یه 2 قلو اینجا باید باشه. من رفتم داخل این 2 قلوها. آقا با چشم بسته دکتر دارن جای محتوی‌ها رو نشون میدن و 2 قلو بودنشون رو میگن. بعد کدوم محتوی گفتید خراب بود؟ اینا یکیشون خراب بود، رفتم داخلشون. رفتم داخل محتویه. محتوی خراب داره. درسته؟ یه چیز دیگه. آها شما گفتید که
یه تی و یه شلنگ و اینجا دیدید. جناب دکتر اینجا یخچال 13-14 انتهاش کجاست؟ اگه این باشه اینجا باید یه کلید پریز یا یه پریز یا کلید که از بغل نگاه کنی پشتش معلومه، یه سوراخ فرمه، یعنی یه جوری سوراخ فرمه. یک چیز دیگه هم تهران به من گفتید راجع به همین کلید پریز گفتید، اونو بگید. گفتید اون چشه خراب بود. آها. این پریز خراب بود و من پشتش قشنگ معلوم بود. خراب بود. آها. قشنگ بازه، پشتش از بغل میشید، پشتش تاریک بود. برای من قشنگ اومدم زوم کردم رفتم پشتش. رفتیم پشت اون. اینقدر بازه. اینقدر بغلش بازه. آیه رئیس حالتون رو میخوام بدونم. چی عرض کنم، واقعا نمیدونم چه حالی در بیان دست میده، واقعا نمیدونم چی بگم، فقط بسیار شگفت زدم، خیلی شگفت زدم واقعا. راجع به یک تی و یک شلنگ هم صحبت کردید. تی اینجا بود، این ستونه یک اگه این باشه خب اینجا با ستون باشه یک. خب تی چه رنگی بود؟ تی دست نارنجی بود. آقا اینجا بوده. آقا اینجا رو بگید. امروز جابجا شده تی اینجا کنار رو شلنگی بوده. تی تاکید داده بودم به این ستونه. بله امروز جابجا شده. تی دست نارنجی. شلنگ چه رنگی بود؟ نارنجی. و سقف که از صبر کنید ما شلنگ رو نشون بدین تصویر بگیریم. صبر کنید. شلنگ رو نشون بدید. شلنگ نارنجی، تی نارنجی. چیزی مونده؟ چیکار کنید؟ چیزی مونده دکتر کف زیر پا مزایکه، از زمین تا سقف کاشی سفیده. من دیگه از حساب دستم در رفت. می‌خواستم بشمارم یادم رفت. یه چیزی هم جواب بگم. بفهم. اینجا بالای اون تخت بلا استفاده یه بیزی، یه چیزی برآمدگی فلزه که با گچ سفید پوشوندن، اونجا برآمدگی داره. اینو متوجه نشدم. اونجا برآمدگی داره، اون سخت پوشه، یعنی پشت اون بالا اونجا یه برآمدگی هست. آها یه چیزی اونجا زده بود بیرون، فشار پر آهنه، اونجا چیزی برآمدگی داشت. اونو میگی. اینها خب اینها 9 و 10 اینه، بالاش هم اونم برآمدگی. اونجا این برآمدگی بود. دیگه چیکار کنیم؟ چه کنیم دیگه رئیس؟ آقای رئیس چه کنیم ما الان؟ تحت استرس هست. چی شد؟ خیلی داره میشه فشار. خدا نکرده مشکل سلامتی براش پیدا نشه. بیاد بیرون. خدا نکرده براش مشکلی براش پیدا نشه. چون خیلی تحت فشار بودن. استرس زیادی دارن تحمل میکنن. اگر اجازه بفرمایید پدال چشمشو باز کنید. جناب ولادی مواردی که دستشو بگیرید. اگر اجازه بدین چشمتون رو باز. دستشون چطوره؟ یخ کرده. ضربان قلبش هم بالاست. دستشون یخ کرده. من دست گرفتم. آره. ضربان قلبش هم بالاست. اگر اجازه بفرمایید دیگه استرس خارج میشه. خب آقای ولادی، شما الان میخوایم چشمتون رو باز کنیم. حستون و حالتون رو بگی، چشمتون رو باز کنیم. چون واقعا میخوام با چشم دنیوی ببینم اینجا را. من اونجا خارج از کالبد بودم. اگه اجازه بدین چشمتون رو باز کنید. چشم باز کنید. آقا بیاید ایشون رو چهرهشون رو بگیرید. یه سلاماتی بدین. خودشه. مواظبش باشید. خواهش نیفته. واقعا خودشه. نیفته بچه. آب دادم. جان تو گفتم اونجا یه چیزی هست، اونم دیدم. بچه بیان نیفته. اینجا نیفته. خدا نکنه. واقعا خودشه. همه چی اینجا. من اینجا بودم. یه سلامتی خط بفرمایید. سلام محمد آل محمد. نشه تحت فشار ببرید.
دوستان این گریه هم از سر شوقه، از سر اینکه چرا برگشتم، چرا این همه زیبایی دیدم و بریم نموندم، از اینکه نیست من اینجا دیده باشم و شکف زده باشم، از اینه که من بهترین ها را جا گذاشتم و اومدم، از این نیست که من سردخونه رو داشتم ترسیده باشم. فقط میخوام بگم بهترین ها را جا گذاشتم و برگشتم، کاش برنگشتم. نمیدونم چی بگم، قاصر از زبانم. متشکرم ازتون، متشکرم آقای دکتر. آقای موضوع خیلی ممنونم ازت عزیزم. فیت من میخواستم توی شرایط باید روزم. متشکرم از اینکه هست آقای دکتر. عزیزم سلامت باش. این سراشیبی جناب دکتر، من این سراشیبی رو داشتم میگفتم، این سراشیبی ملایم اینا من در اتفاق خودم بودم این اندازه، از منشم یه ذره پایین‌تر این مسیر داشتم می اومدم. اون ضایعاتو می‌خوایم ببینی؟ جان بله اونجا بود. درست دقیقاً درست جناب دکتر، اینا بودن. شما که بیشتر هم شدن. اینجا چیه؟ اینا من متوجه نشدم. اینجا داشتن گریه جناب دکتر. اونجا اومدم اینجا یه خانمی روسری این کردیای مشکی بسته بود، ولی 3 تاشون جوون بودن، 2 تاشون اینجا خیلی بیقراری می‌کردن، یعنی خوشونو می‌زدن. یه جوون 19-20 ساله نرسته و پتو. آقای رئیس اینو تشریف بیارید. الان دارن راجع به یک روح یکی از متوفیانی که در بیمارستان اومدن، بله. اون روح اون جوان رو دیدن اینجا. بله. میخوان توضیح بدن. بفرمایید. جناب دکتر من خب اینا رد کردم، من محیط آگاه تمام اطرافو داشتم، از تمام محیط آگاه بودم و رسیدم دقیقاً نرسید پتو دیدم یه جوون. من آگاه بودم که 19-20 سالشه، 18 تا 20 سال بود، ولی غرق خون بود. حالا شاید بالاتر باشه، ولی من آگاه بودم که ایشون 19 تا 20 ساله. به من گفت اومدی، من منتظرم جسدم بیاد. کجا بود؟ دقیقاً بغل پتو وایساده بود، دقیقاً همونجا. پتو کجاست؟ این پتو بله. سبزه. و اونا داشتن اینجا گریه و زاری می‌کردن. 2 نفرشون شدیداً وحشتناک. اینا این خانواده همین بله، اون که روسری مشکی و اینجوری بسته بود. این روسری کردیا که خانم‌های دوستانشین که بیشتر می‌بندن، تو شهر نمی‌بندن، وایساده بود و 2-3 نفر اینجا بودن. 2 نفرشون اینجا خیلی نزدیک به اون خیسی زمین، اونجا خیلی بیقراری می‌کردن. من یعنی داشتم میرفتم اینا رو می‌دیدم و اونم می‌دیدم. نزدیک به پتو گفت منتظرم جسدم بیاد، چون برام داخل سردخونه مهم بود. از در رد شدم و رفتم داخل. چهره این جوانو خونالود بود، تصادف کرده بود. یعنی به من الهام شد، به من گفته شد، الهام نمیتونم بگم، فهمانده شد. یعنی انگار از قبل به من گفته بودن که ایشون تصادف کرده و من بی توجه به ایشون از بغل و در از از قفل وارد بدن شدم و رفتم تو. در قفل بود رفتین؟ بله، من در قفل بود، نرسیدی به اونجا یه مربع شکل هست کشیده بود در اینجا مربعیه. بله. باز از قفل این دست. بله. نزدیک به اون از در وارد شدم تو. از در قفل. یعنی اولین چیزی که من اونجا دیدم اول خط قرمز رو دیدم. خط قرمز زیر پام. خط قرمز روی زمین رو میگن. بله متوجه شدم. بسیار خوب. بفرمایید.
حالا اینا هم قابل پیگیریه که این جوانی که ببینیم کی بوده 18 19 ساله بوده، احتمالاً تصادفی بودن، احتمالاً بیمار تصادفی بوده، اینجوری غرق خون بوده. ان شاء الله مثلا بیمار تصادفی بله بود. اون سر دورم اونور بود. خب ما الان یه اتاق جلساتی بله بفرمایید. خواهش می‌کنم به اتاق جلسات هست تشریف بریم اونجا با هم دیگه بشینیم با هم صحبت بکنیم. در خدمتتون هستم. خواهش می‌کنم. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو راه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نبودین خلق تو بودی، نبود خلق تو باشی، نه به جنبی نه به گردی، نه به کاهی نه فضایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در راه نیایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در راه نیایی.